سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جای دنیا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. ما امروز در نزدیکی شهر قم هستیم. اومدیم به مجتمع گردشگری مهرماه که به جرئت میتونم بهتون بگم بهترین مجتمع بین راهی در ایرانه که اومدیم توی این ویدیو هم فروشگاهاشو ببینیم، هم قسمت‌های مختلفشو بهتون نشون بدیم. این مجتمع گردشگری در 5 کیلومتری شهر قم و 140 کیلومتری شهر تهرانه. بریم با هم دیگه این مجتمع گردشگری رو ببینیم و امیدوارم که شما هم لذت ببرید. تا اینجا که اومدیم یه قیمت هم ببینیم با هم دیگه. این سرویس قاشق چنگال که 24 پارچه است 2,460,000 تومنه که میشه حدود $50. ما قیمت هم به دلار هم بگیم که مخاطبای خارجیمون هم بدونن که تقریبا چقدر میشه. این سرویس 21 پارچه 3,247,000 تومنه که میشه حدود $65.
اینجا فروشگاه محمد سایرینیا هستش که یکی از بهترین برندها توی زمینه تولید سوهان و گز و شکلات تو ایرانه. خیلی برند خوبیه و اینکه بریم ببینیم قیمتاش چجوریه. همین اولم به ما تو ورود یه سوهان داغ تازه به ما دادن که دارید میبینید که جاتون خالی، هم داغ و خیلی خوشمزه است. قیمت این سوهان رو ببینیم. سوهان باقلوایی طرح پارسی 232,000 تومنه، میشه حدود $4.60. اینجا گز هم داره، حالا به غیر سوهان، که گز لقمه زعفرانی 318,000 تومنه، میشه حدود $6 رو فکر کنم 30 سنت اینطورا. این فروشگاه به غیر حالا سوهان و گز و اینا محصولات دیگه هم داره، مثل شکلات و چیزهای دیگه که خیلی انواع و اقسام مختلفی داره. خیلی قشنگه، مثلا اینا رو نگاه کنید، شکلات‌ها قشنگ طرح مختلفی داره و آدم دلش میخواد که از هر کدوم یه دونه ور داره. مدلی نیست.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید، خیلی ممنونیم که از ما ویدیوها حمایت میکنید. حتما نظرتون رو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. اگه هنوز کامنتی دادید و ما جواب ندادیم، اینو بذارید روی حساب مشغله کاری. دیگه خودتون دارید میبینید ما هر روز داریم ویدیو میذاریم و واقعا تایم زیادی رو از ما میگیره، وگرنه همه کامنت ها رو میخونیم و حتما بهشون جواب میدیم. اینو روی حساب کوتاهی ما نذارید، بذارید روی حساب واقعا مشغله کاری. امیدواریم که از این ویدیو لذت برده باشید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم هر جای دنیا که هستید باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.